اولین نمایشگاه گروهی ما در سال 67 در گالری سیحون گذاشتیم. بعد همینطور هر سال دیگه ما نمایشگاه‌های گروهی داشتیم که بعد در سال 70 من یه نمایشگاه انفرادی گذاشتم که فاصله گرفتم از چیزهایی رو که از اساتیدم یاد گرفتم. آرام آرام شروع کردم به پیدا کردن خط و ربط ذهنی خودم و کاری خودم. از سال 70 دیگه به طور مستمر و آزاد بدون اینکه استادی در واقع الان مطرح باشه، جستجوها و کاوش‌های ذهنی خودم رو با نقاشی شروع کردم و از 16 سال نقاشی رئال آرام آرام فاصله گرفتم و خیلی خیلی آزادانه تر خواستم کار کنم. شروع این مرحله خیلی کار آسونی نبود، بسیار کار سختی بود، چون وقتی آدم میخواد از رئال بیاد بره به طرف تجرید کار کنه خیلی اتفاقات باید بیفته، خیلی باید بجا و درست اجرا بشه تا یه چیزی باشه که قابل قبول خود حتی نقاش باشه. اولا بستگی به نقاش داره چقدر به چه چیزهایی زود اکتفا میکنه، قناعت میکنه، راضی میشه، یا اینکه به همون عمق اندیشش میتونه رضایتمندی پیدا کنه از کارش. بنابراین این مرحله بسیار مشکلی بود که یک پوست عوض کردن در واقع. و بعد از اینکه این پوست رو تونستم عوض کنم، به وسیله کلاژ هام این کارو کردم و توی کلاژ هام یک فلسفه ای داشتم، چون که فکر میکردم ما تک تک انسان ها هممون در این دنیا کلاژیم، تکه هایی هستیم از گوشه هایی به همدیگه چسبیده ایم و سر راه همدیگه قرار میگیریم و به همدیگه دوخته میشیم، انگار وصل میشیم یه جایی، شاید هیچ ارتباطی هم نداشتیم اصلا. ما داریم کلاژ زندگی میکنیم. من به این دید نگاه کردم، دست به کلاژام زدم، از تصاویر استفاده کردم در کلاژ هام و تصاویر مربوط به ملل و انسان بود، ملل مختلف و انسانهایی که در اقلیم‌های مختلفی دارن زندگی میکنن، با سرنوشت‌ها و نوع آداب و سنن و روش خاصی که تو این دنیا دارن پی میگیرن برای ادامه زندگیشون. برای من خیلی جالب بود و بعد از تصاویر اونها و نوع چاپی که خودم انجام میدادم اینا رو با هم دیگه کنار هم میذاشتم. بعد عکس خودم رو، عکس مادرم و عکس افرادی که نمیشناختم، اینا رو با هم دیگه در یک مجموعه می آوردم و پیوند می زدم. اصلا مثل اینکه رسالت من این بود که پیوند بزنم، بدوزم اینا رو به هم دیگه. در خیلی از جاهام تکنیکی استفاده کردم در کلاژ که به نظر میاد که من از دوخت استفاده کردم، با حرارت دادن یا با هر چیز. و بعد وقتی خودم بازنگری می‌کردم کارمو، می‌فهمیدم که من خیلی علاقه‌مندم مثلا به پیوند دادن اضداد کنار هم دیگه و ایجاد یک پدیده‌ای رو بکنم که از خاصیت اولیه خودشون دیگه ندارن، ولی ایجاد یک پدیده جدیدی رو کردن، یعنی در واقع از
اون معنای کلیشه‌ایش دور میشه یا اون از معنای کلیشه‌ای موتیف ها و چیزهایی که دستمایه کاری بوده، اینا رو ازشون میگیرم، محتوای اصلیشون رو میگیرم، دوباره یک بار دیگه بهشون یک محتوای دیگه میدم. یعنی یک بار از ذهن من اینا عبور میکنن. و این مخلوق شما چه پیامی داره؟ ببینید پیام یه خود چیزه، یکم حرف کلیشه‌ایه، چون ما همش دنبال پیام، شعار، یه چیزی رو توی سر همه فشار بدیم بکنیم. من نمیخوام خیلی، اما اینکه اصلا برمیگردم خودم به خودم که چرا این کارو کردم، چرا این کارو میکنم، چرا دوست دارم همه این تکه ها رو کنار هم دیگه قرار بدم. برای اینکه فکر کنم این تکه ها قبلا وجود نداشته یا اولین باره که اینها به این صورت، شاید کسای دیگه هم انجام دادن، اما اون کسا مال اون کسان، اونا از اون زاویه دید خودشون اینا رو کنار هم قرار میدن یا انتخاب میکنن چه چیزایی رو کنار هم قرار. و انتخاب من مال خودمه و من تو این انتخاب به اون نتیجه میرسم که خیلی علاقه‌مندم که چیزهای نامتعارف رو کنار همدیگه، نامتجانس رو شاید در کنار همدیگه درش وحدت ایجاد کنم. این آرزوم بوده، این خواسته من بوده در یک دوره از کارم. برنامه کاری من بسیار نامشخص و نامعلومه. من اصلا صبح پا میشم به هوا به قصد اینی که نقاشی کنم پا نمیشم. اگر نقاشی صدام بکنه نقاشی میکنم، اگر نکنه کاری باش ندارم، با هم دیگه مسالمت آمیز زندگی میکنم. فکر میکنم وقت و بی وقت ممکنه اتفاق بیفته، ممکنه از زمانی که همه خوابن شروع به کار کنم، تا چه ساعتی نمیدونم. ممکنه که فقط 1 ساعت برم و ببینم که چه اتفاقی ممکنه بیفته. ممکنه 4 ساعت جلوی کارم فقط بشینم، با هم دیگه او به من نگاه کنه، من به او نگاه کنم، حرفی بزنیم، با هم نزنیم، ارتباط بخواد برقرار کنه، نخواد. با چیزی که یاد گرفتم صبر بود تو این کار، باید صبور بود. میشه من بپرسم که این تابلو پشت سرتون چقدر طول کشیدی؟ تصور میکنم 2 ماه. نمایشگاهی که در دست هست که سال جدید برگزار خواهد شد. خیلی منتظرش نشستم، خیلی نشستم تا خوابش رو انجام بده، خیلی نشستم تا ببینم چه تغییراتی درش انجام میشه، چون متریال کاملا تغییر کرده بود از نمایشگاه‌های قبلیم. کاملا با متریال‌های جدید سر و کار داشتم و متریال‌هایی که کاملا ناشناخته بود برام. و همیشه در یک تغییر این چنینی خیلی باید محتاطانه با صبوری عمل کرد. چرا؟ برای اینکه باید به یک پختگی برسه، در نهایت دقت، در نهایت صبوری باهاش برخورد بشه. و این متریال چون متریال بسیار شکننده و حساسیه، میزان و اندازه هاش بسیار مهمه. من 3 سال پای اینها نشستم تا اینا تغییر و تحولشون رو نشونم بدن در اثر سرما، گرما، رطوبت.
پایداری، ماندگاری. و اینم یه درسی برای من بود. من بیشتر تو نمایشگاه‌های خارج از کشور شرکت کردم، همونطور که قبلا خدمتتون گفتم. تو آلمان بسیار، یعنی بیشتر فعالیتم آلمان بود. در ایتالیا سال پیش یه آرت فیر بود، اونجا شرکت کردم که مورد توجه قرار گرفت و یکی از ژورنالیستای بزرگ ایتالیایی به اسم آقای رینو کاردونه برای من نقدی نوشتن که ایشون برای این نمایشگاه هم نقد نوشتن. در واقع یه جور کار اینطوری با هم دیگه داریم الان. بیشترین کارهایی که کردم اونجا بوده. یعنی داخلی چی؟ داخلی هم که مرتب نمایشگاه‌های گروهی و سال 91 هم یک نمایشگاه انفرادی داشتم که از اون سال تا الان عرض کردم که دارم راجع به همین پروژه‌ای که الان تو دست دارم کار میکنم. به نظرم ذهنایی که خلاقن ذهنایی هستن که اجازه تخیل دارن، اجازه پرواز تخیل دارن. ما هر چیزی میشنویم یا هر چیزی میبینیم، در همون لحظه این در ضمیر ناخودآگاه ما میره و وقتی که در سکوت هستیم و داریم کار میکنیم و خودمون هستیم و در گوشه خلوت خودمون یه لینک میکنیم به اون ناخودآگاهمون. حالا تا چه اندازه اون دانسته یا ندانسته شرکت میکنه در اون حضور شما در اون لحظه، اون خیلی قابل سنجش نیست، نمیشه اندازش گرفت. شاید خیلی وقت کارایی رو میبینم خیلی خوشم میاد، شاید یه تأثیری میذاره. در طبیعت میرم چیزهایی رو میبینم، او یک جور دیگه در من تأثیر میذاره. بزرگترین بخش خلاقیت به نظر من اینه که این جسارت رو میده که آنچه که در ذهن انسان هست و غیر متعارف به نظر میاد رو دنبال کنه شخص، به واسطه همون خلاقیت که این جسارت رو پیدا میکنه و به ورطه خیال میرسه و در خیال دنیایی رو تجسم میکنه که میتونه واقعیت داشته باشه. مثلا ما کارهای علمی تخیلی ژول ورن رو یه موقعی میگفتیم بعیده همچین چیزایی وجود نداره یا غیر عادیه، غیر نامتعارفه، ولی بعدم فهمیدیم که خیلی از چیزایی که او در فیلمهاش نمایش داد در عمل هم واقع شد دیگه. و به نظر من هنرمند همیشه این امکان رو داشته و این ودیعه رو داشته که تونسته تخیلات خودش رو به عرصه ظهور در بیاره که همون تخیلات بعداً به واقعیت تبدیل شده. برای همین یک گام جلوتره. حتی دانشمندها هم گاهی وقتا عقب‌تر از هنرمندن. چرا؟ برای اینکه او با تخیلش چیزی رو دیده که دانشمند بعداً تونسته راه رسیدن بهش رو پیدا کنه. میشه این که اولین کاری که گفتیم موفق، خودتون به خودتون گفتید آفرین، چه کارتون بوده، کی بوده؟ زمانی که یه کاری فروختم که در آتلیه یکی از اساتید که اون استاد گفتش که میتونی جای من امضا کنی، اسم منو امضا کنی زیرش. کی کجا کی کجا که همه اسرارمو نمیتونم بگم. سالش اقلا بگید مکانشو بگید. سال 68 یا 69 بود در ایران. بله.
خود کارا رو دارین تصویر شدی؟ اون یه دونه رو نه، چون همون لحظه به دیوار اومد و یه نفر اومد خرید رفت. عجب. اون موفق ترین کارتون بوده نه؟ برای اون سن و سال خیلیه که استاد برگرده بگه که میتونی نصف منو یا تو بکش من امضا میکنم.